روز 30 مای از نام پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان به رئیسان جماعت چارکو و واروخ اسفره ماشین‌های تمغه نیو تحفه کردند. مظفر یونسوف رهبر خدمات مطبوعات رئیس ولایت سوخت گفت این ماشین‌ها را در یک مراسم به رئیسان این دو جماعت شکرالله نریدینوف و میرنسو رحمتوف رئیس ولایت سوخت رجبوی احمدزاده که با سفر کاری در اسفره قرار دارد سپرده است. همچنین روز 30 مای از نام رئیس ولایت به اداره خواجگی منزلی و کمونالی اسفره 3 ماشین خرد بارکش پورتر تقدیم کردند. از نام رئیس ولایت برای آبادانی اسفره نوشته شده است در تریزه این 3 ماشین که عکس‌هایش را سخنگوی رئیس سوخت مظفر یونسوف در فیسبوک نشر کرده است. مظفر یونسوف با نشر یک عکس دیگر از منفجرکنی راه نوشت روز 30 مای در پی تقدیم 3 نقلیات مخصوص به اداره های خواجگی منزلی و کمونالی اسفره ترمیم راه چارکو سامونیان در نزد مرز با قرقیزستان آغاز یافت. تقدیم ماشین به رئیسان جماعت ها از نام پرزیدنت در تاجیکستان بر سر خود حادثه کم نظیر است، ولی جماعت های چارکو و واروخ دو جماعتی هستند که در مرکز درگیری های پایان ماه اپریل در مرز تاجیکستان و قرقیزستان قرار داشتند. یادآور می‌شویم که در پایان اپریل در مرز 3 جماعت چارکو، واروخ و سرخ اسفره با نویه بادکند و در مرز جماعت افچی قلچه نویه بابوجان غفوروف با نویه لیلک ولایت بادکند قرقیزستان زدوخوردهای مسلحانه صورت گرفت که در جریان آن از جانب قرقیزستان 36 نفر کشته و 154 نفر زخمی گردیده، از جانب تاجیکستان 19 نفر کشته و 87 نفر دیگر مجروح شدند. این زده‌خوردها پرقربانی ترین مناقشه نه فقط در تاریخ مناقشه های مرزی بین تاجیکستان و قرقیزستان بلکه در تاریخ نزاع‌های مرزی چند ده ساله اخیر در تمام آسیای مرکزی شمرده می شوند.